یه وقتایی هر چقدر خونمون رو تمیز میکنیم مرتب میکنیم بازم شلوغ به نظر میرسه. تو این ویدیو میخوام 15 تا چیزی رو که باعث میشه خونت شلوغ و نامرتب به نظر برسه رو بگم. تو با حذف این 15 تا چیز خونت برای همیشه خلوت و مرتب میشه. دیگه نیازی نیست هر دقیقه خونه رو تمیز کنی. ببین یه سری چیزا باید از خونت حذف شه و اینا رو هیچ کس به جز من قرار نیست به تو بگه. پس اگه دنبال یه خونه مرتب و خلوت و همیشه تمیز و خوشگل هستی تا آخر این ویدیو رو ببین. اولین چیز ظرفای زیادی و بیش از حد روی کابینت ها، روی جزیره یا روی اوپن آشپزخونه است. ببین یه سریاتون یه سری وسیله رو بین کابینتی میذارید. این کار خیلی اشتباهه. یا بالای کابینت میذارید. من همیشه بهتون میگم کابینت باید تا سقف ادامه داشته باشه، اما خونه های قدیمی یا توی یه سری از بازسازی ها هنوز متاسفانه طراحا این نکته رو رعایت نمیکنن و فضای بین بالای کابینت و سقف خالی میمونه. اما شما اگه فضای بین بالای کابینت تا سقفت پره که دیگه مشکلی نداری. اگر خالیه لطفاً با گذاشتن چرخ گوش، پلوپز یا وسایل اضافی شلوغش نکن. حتی یه دونه سیخ کبابم اون بالا نذار، چون از عقب کاملا دیده میشه و باعث میشه که خونت واقعا نامرتب به نظر برسه. علاوه بر اون بین کابینتی هم همینطور شلوغش نکن. ببین تو شاید احتیاج به هواپز داشته باشی، احتیاج به پلوپز داشته باشی، احتیاج به توستر داشته باشی، به کتری برقی داشته باشی. اینا واقعا ضروری هن. اما خود من یه وقتایی پلوپزا رو حذف میکنم. تو کابینت براش یه جای دم دستی گذاشتم، حتی جلوتر از قابلمه ها. از اون استفاده میکنم. بعد جاش رو با هواپز عوض میکنم، یعنی نمیذارم زیاد شلوغ بشه. البته که تو کابینت‌های جدید ما میتونیم از فضای بین کابینتی استفاده کنیم برای گذاشتن خیلی از وسیله. پس تا اونجا که جا داره لطفا روی صفحه بین کابینتی تو خالی و خلوت نگه دار. روی جزیرت هم شلوغ نکن، روی اوپن آشپزخونه‌ت هم شلوغ نکن. نهایتا اگه دوست داری اکسسوری بذاری یه سینی اکسسوری بذار با 2-3 تا ظرف. همین مثلا 3 تاشم تو 3 تا ارتفاع بذار، 3 تا ظرف بذار و حواست به چیدمان مثلثی که قبلا بهت گفتم باشه. ما همیشه هر اکسسوری میخوایم بذاریم تو 3 ارتفاع میذاریم. حالا این مبحثش اصلا متفاوته، من بعداً تو ویدیوهای بعدی مفصل واسط توضیح میدم. اما در کل همین الان بعد از دیدن این ویدیو برو بالای کابینتت و فضای روی صف کابینتت رو خلوت کن. فقط چیزای ضروری بذار. حتی یه سری ادویه هاتون رو میذارین، لطفاً یک کشو رو اختصاص بده به ادویه، یک کابینت رو اختصاص بده به وسایل پاسم‌آوری، مثلا مثل چای سبز، اینجور داستانا. اصلا میتونی یه کافی بار واسه این قسمت داشته باشی، خب واسه این چیزا داشته باشی. پس لطفاً بعد از این ویدیو کابینتتو خلوت کن. دومین چیزی که باعث شلوغ نشون دادن خونت میشه کوسنای شلوغ و نامرتب و تعداد زیاد با طرح‌های خیلی مختلف و ناهماهنگ، با رنگبندی‌های ناهماهنگ. اول که ببین یه سری مبلا واقعا جای گذاشتن کوسنای زیاد نیستش. یه سری مبلا چرا نیاز داره؟ اما تو معمولا روی 3 نفره 2 تا اینور داشته باشی، 2 تا اینور، یعنی 4 تا رو 3 نفره کافیه. رو بعضی 3 نفره هم 2 تا. 2 نفر هم همینطور. رو تک نفره هم بعضیشون اصلا نیاز به گذاشتن کوسن نیست، بعضیا دیگه یه دونه. پس زیاد کوسن نذار، مخصوصا رو مبل‌های استیل. اصلا کوسن‌های با یه طرح دیگه جایی نداره. ما معمولا مبلای استیل، مبلای کلاسیکمون رو کوسن‌های رنگ زمینه مبل میذاریم، یعنی دیگه نمیریم روکشش رو تغییر بدیم. خیلی شلوغ و ناهماهنگ به نظر میرسه. دیدم تو بعضی از خونه ها از کوسن‌های سبک مدرن استفاده میکنن برای قسمتی که مبل سلطنتیشون رو گذاشتن. نماس همچین گزینه‌ای نباید داشته باشیم. پس تعدادشون رو کم کن، رنگ بندیشون هماهنگ باشه. من توی مشاوره های دکوراسیونی که میدم یکی از مسائلی که خیلی به دقت و با جزئیات راجبش صحبت میکنم همیشه انتخاب روکش کوسن هاست. مثلا یه همچین مبلی با این کوسن جذاب میشه، یعنی ما باید رنگ ها رو بشناسیم با توجه به رنگ زمینه فرشمون، با توجه به پالت رنگی خونمون، نور خونمون، رنگ اکسسوریا رو
از جمله روکش کوسن رو انتخاب کنید. پس هر رنگی هر جوری که به ذهنتون میاد نگیرید و روی مبلاتون بچینید. و نکته بعدی این که اولین چیزی که به هم میریزه همیشه تو خونه بچه هامون، همسرمون و اینا به هم میریزن این کوسناست. خب کار نداره که بهشون بگید هر کی این کارو میکنه همون لحظه بذاره سر جاش، یا خودتون 2 بار در روز این کارو انجام بدید، 3 بار در روز این کارو انجام بدید. بذارید این کوسنا نامرتب نباشه و حس حال شلوغی و تمیز نبودن رو به خونتون نده، چون چند تا کوسن دیگه افتاده زمین باید روی مبل قرار بگیره. شماره 3 لباسای روی مبل و صندلیه و جالباسی. بازم میگم تو مشاوره ها من خیلی راجع به این قضیه صحبت میکنم که اگه میخواید جا کفشی یا جا لباسی سفارش بدید دقیقاً کنار در ورودیت از این چوب رختی ها نذارین بیرونش، یعنی مدلش جوری باشه که کلا در داشته باشه، اصلا روی درش هم آینه باشه، آینه قدی باشه، چه اشکالی داره. ولی گذاشتن چوب لباسی روی جا لباسی شما یا روی دیواری که کنار در ورودی فقط باعث این میشه که یک عالم لباس، انبوهی از لباس اون قسمت گذاشته بشه و خونت نامرتب به نظر برسه. پس بهتون پیشنهاد میدم که اگه از جا لباسی یا جا کفشی دارین استفاده میکنین قطعا در داشته باشه، ساده باشه، شلوغ پلوغ نباشه. این نکته رو حتما رعایت کنید. و اگه یه صندلی داری توی گوشه خونه یا یه مبلی داری که 2000 تا لباس همه قراره بندازن روش، آقا اونو وردار اصلا از اونجا. همون باعث میشه که کلافه بشی. کما اینکه اصلا شاید لباسای مرتب و تمیز هم روش ریخته بشن و لباس کثیف نباشه، اینکه هر کی بیرون میاد اینو بندازه رو اون. آقا ورش دار، بذار مجبورشن هر لباسی و همون لحظه که وارد خونه میشن بذارن توی کمد یا کشو سر جای خودش. شماره 4 اسباب بازی های پخش و پلاه که من قبلا بچه‌ها مفصل براتون توضیح دادم. شما اگه سبد داشته باشید، سبدهای بزرگ، بچه‌هاتون هر اسباب بازی که میارن بازی میکنن بریزن تو این سبد، دیگه مشکلش حله. حالا اگرم زیاد همکاری نمیکنن خودتون کافیه اون سبد رو بیارین و سریع اسباب بازی رو جمع کنین. هفته یه بار، 2 بار، اصلا 2 هفته یه بار وقتی پر شد هر کدومو بذارید سر جای خودش. و قبلا هم براتون توضیح داده بودم به بچه‌هاتون یاد بدید اول وسیله قبلی رو باید بذارن سر جاش، بعد وسیله جدید بیارن، اسباب بازی جدید بیارن. شماره 5 پرده های بلند و سنگین و والاندار و پرطرحدار قدیمیه. بچه پرده که باید بلند باشه، منظورم بلندتر از حد نرماله. این پرده همیشه باید زمین رو لمس کنه یا 1-2 سانت بالاتر از زمین باشه. پرده کوتاه که اصلا نمیزنیم، اینو بارها بهتون گفتم. نگاه نکنید که پنجرتون قدیه یا اصلا اوکابه پنجرتون چقدره. پرده شما حتما باید قدی باشه. ولی اگه بخواد زیادی رو زمین کشیده شه به شدت حس نامرتب بودن و شلوغ بودن رو میده. اصلا میخوای جارو برقی بکشی، تی بکشی، نمیتونی، اذیتی، گرد و خاک جمع میشه اون قسمت. و مسئله بعد این که اگه پرده های رو هم خیلی ضخیمه، واقعا اصلا احساس خفگی بهت میده، حس بد بهت میده، اصلا احساس میکنی که خونه دلگیره. اصلا پرده های قهوه‌ای و زرشکی تیره و اینا استفاده نکنید بچه‌ها. من بهتون پیشنهاد میکنم پرده زمینه حریر ساده یا تور ساده، سفید، شاین نباشه، طرحدار نباشه و دکور پرده‌تون هم ساده باشه، ترجیحاً بدون طرح. حالا رنگ زمینه فرشتون یا مبلتون که باز باید میگم برای هر کدومتون شخصاً بررسی بشه تا ببینیم چه پرده‌ای مناسبه، چون پرده مینیمال داریم، پرده مدرن داریم، پرده مناسب سبک نئوکلاسیک داریم، پرده مناسب سبک گلم داریم، انواع اقسام پرده است. اما اگه بخوام یه چیز کلی بهتون بگم، پرده های والاندار با کتیبه های پرزرق و برقدار مخصوصا برای خونه های کوچیک اصلا گزینه خوبی نیست. شما مگه اینکه خونه‌ت 300 متر، 400 متر، 500 متر باشه یه همچین پرده‌ای بخوای بزنی، اون هم بچه‌ها رنگ های روشن ترجیحاً، رنگ های خفه نه، رنگ های خنثی کمتر و دیگه والان رو والان مود نیستش. این گزینه رو حتما دقت کنید. مسئله بعدی که باید بدونید یعنی شماره 6 دکوری ها و اکسسوری های زیاده تو خونتون. بچه ها اگر شما یه عالم اکسسوری و دکوری شلوغ پلوغ اینور اونور خونه داشته باشید فقط خونتون نامرتب دیده میشه. اصلا فکر کنید برای یه گردگیری ساده شما چقدر باید اینا رو هی جا به جا کنید، گردگیری کنید. از نظر دید بصری هم خونتون
شلوغ دیده میشه، یعنی خطای دید میاره. وقتی یه خونه اکسسوریاش کمه، مثلا یه خونه مینیمال همیشه تمیز و مرتب به نظر میرسه که همون که اصلا طرف زیاد تمیز نکنه. اما یه خونه کلاسیکی که پر از مجسمه و پر از دکوری و اینجور چیزاست، تابلو یا رو در دیوارش اینجور چیزاست و رنگ‌های خیلی تیره و خفه و پرتر، قطعا شلوغ به نظر میرسه. حالا هر کاری هم شما بکنی این داستان هستش. شماره 7 بچه‌ها، جا کفشی نامرتب یا کفشای نامرتب، یعنی شما دقیقاً بعد به ورود وارد خونه که میشی یا عالم کفش میبینی یا اصلا جا کفشی دارن، جا کفشی وا میکنی، کفشای رو هم کثیف شلوغ پلوغ و اینا، واقعا خونه رو نامرتب و شلوغ نشون میده. در صورتی که خونه شما شلوغ نیست، خونه تمیزه اما شلوغ نشون میده. پس این گزینه رو حتما دقت کن. کفشای اضافی رو اصلا رد کن بره. کفشای اضافی رو بذار توی باکس، بذار زیر تختت، بذار بالای کمدت وقتی فصل عوض میشه و سعی کن چند تا دونه کفش داشته باشی تمیز و خوب و مرتب. قسمتی هم که قسمت ورودی خونته اصلا پر از کفش نذار باشه، یعنی هر کی میاد کفششو همون لحظه بذاره توی جا کفشی. جا کفشی های بازم که یعنی مثلا در نداره، اونم خیلی خونه رو شلوغ نشون میده. گزینه بعدی بچه‌ها، میز آرایش خیلی شلوغه. یعنی شما اگه یک عالمه لوازم آرایش، عطر، کرم، اینجور داستانا رو میز آرایشت بچینی، اتاقت همیشه شلوغ و نامرتب به نظر میرسه. در صورتی که من پیشنهاد میکنم کشوهای پایینه حالا میز توالتت رو همه رو تقسیم بندی کنی و یه قسمت برای رژت، یه قسمت برای کرمات، واسه روتین پوستیت، همه رو بچینی و روی میز آرایشت اصلا هیچی نباشه. حالا نهایتا یه سینی اکسسوری باشه با 3-4 تا عطر و شلوغ نباشه. این گزینه رو حتما دقت کن، باعث میشه که اتاقت خیلی تمیز و مرتب باشه. شماره 9 بچه، کابل ها و سیماست و از همه بدتر پشت تیویتون. شما اگه میخواین تیوی وال بزنید حتما سیم ها تو کار باشه و بعد کلا از قسمت میز تلویزیون، از قسمت پشت کشو بیاد و از کابل ها وارد، یعنی اصلا هیچی روی کار دیده نشه. همینطور برای قسمت دیگه خونه، اگه سیمی رد شده و اصلا الان دیگه نمیتونی این کارو بکنید که خونه بازسازی شده، تمام شده، رفته، از داکت استفاده کن. داکت های رنگ دیوار، داکت های رنگ قرنیز که خودشو نشون نده و بتونی این سیما رو پنهون کنی، چون سیما بچه‌ها به شدت خونه رو شلوغ نشون میده و من همیشه میگم سیمهای خونه نشونه سلیقه آقای خونه است. درسته که خب ما خانم‌ها هم الان خیلی این کارا رو انجام میدیم، اما آقای خونه اگه داری اینو میبینی این ویدیو رو، حتما بعد از این ویدیو برو به سیمای پشت تیوی و خونه و اینا نظم بده. یعنی حتی اگه شارژر خودتون و همسرتون هم هست، یه جوری نظم بده، از پاتختی در کشوی پاتختی در بیار شارژرها رو. شماها میتونین، من در شما میبینم، لطفا این کار رو انجام بدین و این سیما یکم خلوت بشه. بچه‌ها مخصوصا میز کارتون، میز کامپیوترتون، اینا سیماش خیلی میره رو مخ و باعث شلوغی میشه. شماره 10 دستمال کاغذی و وسایل اضافی و شلوغ پلوغیه که روی میز ناهارخوریتون میذارید. لطفا اگه دوست دارید یه اکسسوری چیزی داشته باشید، یک سینی اکسسوری روی میز ناهارخوریتون بذارید. حالا چند تا شمع، گلدون، گل کاکتوس، هر چی که دوست داری متناسب با سبک خونت بگیر و روی میز ناهارخوری بذار. میز ناهارخوری شلوغ پلوغ لطفاً اصلا نباشه. شماره 11 وسایل و ظرفای اضافیه که شما توی کابینتاتون میذارید. بچه‌ها من قبلا هم بهتون گفتم اکثرا کابینتامون جا کم داره. من خودم ایده‌ای که برای خونه خودم دادم این بود که ظرفای اضافی رو همه رو جمع کردم بالای کابینت گذاشتم، یعنی یه قسمت دور از دسترس که اصلا بالا نمیتونم استفاده کنم، تمام ظرف اضافی رو گذاشتم. 5 تا دونه 6 تا دونه بشقاب، کاسه، چیزایی که خیلی ضروریه دم دست گذاشتم. در عوض اونایی که دم دسته همیشه مرتب، قابلمه ها همه منظم، بشقابا همینجوری تو استند قشنگ منظم. چند تا دونه دیگه بچه‌ها، چرا ما مثلا با 20 تا 30 تا دونه ظرف جلو دم دست بذاریم، بعد انقدر نامرتب باشه که اصلا یه دونه رو بخوایم در بیاریم 10 تا رو از اون زیر در بیاریم اون یکی رو بتونیم استفاده کنیم. شماره 12 سطل‌های زباله بدون دره که به شدت خونه رو شلوغ و نامرتب و نامنظم نشون میده. ازتون خواهش میکنم سطل‌های زباله بگیرین که دردار باشه،
که شما زباله ها رو نتونید ببینید، همینجوری حس بدی بهتون بده. من برم در رو ببندم، سر صدا بیرون خیلی میاد. شماره 13 ظروف نشسته توی سینکه که به شدت خونه رو کثیف نشون میده. من به شخصه کل خونم تمیز باشه، 4 تا دونه ظرف توی سینک باشه، احساس میکنم که این خونه اصلا داره منفجر میشه از کثیفی. یعنی به محضی که ظرفا شسته میشه میگم آخه چه خونه تمیزی، و واقعا تاثیر داره توی روحیه من. شماره 14 رخت خواب مرتبه. شما به محضی که صبح چشم خوشگلتو باز میکنی بیدار میشی، این رو تختیتو صاف کن. 30 ثانیه هم زمان نمیبره، ولی همین باعث میشه که اتاقت مرتب به نظر برسه. فکر کن رو تختیت که صاف باشه، پرده اتاق خوابت هم که بلند نباشه، رو زمین کشیده نباشه، روی میزارایشت هم که تمیز باشه، اون مبلر هم که ورداری، همین اتاق خوابتو ببین چقدر تمیز میشه. یعنی واقعا یه اتاق خوابی که چشمتو باز میکنی انقدر حس خوب میگیری که اصلا روزت خوب شروع میشه. و شماره 15 بوی مطبوعه. بچه‌ها من تو ویدیوهای قبلی مفصل بهتون آموزش دادم که چیکار کنید همیشه خونتون بوی خوبی داشته باشه. سعی کن همیشه حالا با اسانس های طبیعی یا هر چیزی که دوست داری خونتو خوشبو نگرده. مخصوصا کسایی که پت دارن، بوی حیوان خانگی، بچه‌ها مخصوصا دستشویی حیوانات خونگی خیلی بوی بدی ایجاد میکنه تو خونه. اگه میخواید بوی بد از خونتون مخصوصا دستشویی پتاتون، میتونید با اسپری آب و سرکه این بو رو به راحتی از بین ببرید. سرکه کلا بو رو هضم میکنه. سرکه و جوش شیرین خاصیت ضد بویی داره. هر قسمت خونه هم که یک کاسه جوش شیرین بذاری بو رو از بین میبره، حتی تو یخچالت. خب خلاصه که با وجود این 15 تا چیز اگه رعایت کنید خونتون همیشه مرتب و منظم به نظر میرسه، بدون که کار زیادی بکنی، هر رو بشورید بسابید. دیدی یه سری خونه رو هرچی میشوری میسابی بازم کثیف و نامرتبه، به خاطر اینکه اونا این چیزایی که من به تو میگم و نمیدونن. خیلی دوستت دارم. توی کامنت ها بهم بگو که نکته دیگه هست که مونده باشه من نگفتم. برو ویدیوهای قبلی منو نگاه کن، خونتم کلی خوشگل کن، مواظب خودت باش. بای.